پیدایش باب 7. و خداوند به نوح گفت: تو و تمامی اهل خانه‌ات به کشتی درآیید، زیرا تو را در این عصر به حضور خود عادل دیدم. و از همه بهایم پاک 7 نر و ماده با خود بگیر، و از بهایم ناپاک 2 نر و ماده، و از پرندگان آسمان نیز 7 نر و ماده را، تا نسلی بر روی تمام زمین نگاه داری. زیرا که من بعد از 7 روز دیگر 40 روز و 40 شب باران میبارانم و هر موجودی را که ساخته‌ام از روی زمین محو میسازم. پس نوح موافق آنچه خداوند او را امر فرموده بود عمل نمود. و نوح 600 ساله بود چون طوفان آب بر زمین آمد. و نوح و پسرانش و زنش و زنان پسرانش با وی از آب طوفان به کشتی درآمدند، از بهایم پاک و از بهایم ناپاک و از پرندگان و از همه حشرات زمین 2 نر و ماده نزد نوح به کشتی درآمدند، چنان که خدا نوح را امر کرده بود. و واقع شد بعد از 7 روز که آب طوفان بر زمین آمد. و در سال 600 از زندگانی نوح، در روز 17 از ماه دوم، در همان روز جمیع چشمه‌های لجه عظیم شکافته شد و روزنه‌های آسمان گشوده و باران 40 روز و 40 شب بر روی زمین میبارید. در همان روز نوح و پسرانش سام و هام و یافس و زوجه نوح و 3 زوجه پسرانش با ایشان داخل کشتی شدند. ایشان و همه حیوانات به اجناس آنها و همه بهایم به اجناس آنها و همه حشراتی که بر زمین میخزند به اجناس آنها و همه پرندگان به اجناس آنها، همه مرغان و همه بالداران، 2 از هر ذی جسدی که روح حیات دارد نزد نوح به کشتی در آمدند. و آنهایی که آمدند نر و ماده از هر ذی جسد آمدند، چنان که خدا وی را امر فرموده بود. و خداوند در را از عقب او بست. و طوفان 40 روز بر زمین می آمد و آب همی افزود و کشتی را برداشت که از زمین بلند شد و آب غلبه یافته بر زمین همی افزود و کشتی بر سطح آب می رفت و آب بر زمین زیاد و زیاد غلبه یافت، تا آنکه همه کوههای بلند که زیر تمامی آسمان ها بود مستور شد. 15 ذراع بالاتر آب غلبه یافت و کوهها مستور گردید. و هر ذی جسدی که بر زمین حرکت می کرد، از پرندگان و بهایم و حیوانات و کل حشرات خزنده بر زمین و جمیع آدمیان مردند. هر که دم روح حیات در بینی او بود، از هر که در خشکی بود مرد. و خدا محو کرد هر موجودی را که بر روی زمین بود، از آدمیان و بهایم و حشرات و پرندگان آسمان، پس از زمین محو شدند. و نوح با آنچه همراه وی در کشتی بود فقط باقی ماند. و آب بر زمین 150 روز غلبه می‌یافت.